درود بر شما وطن گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید را اجرا میکنم. امروز روز جمعه است و دوم از ماه دسامبر سال 2011 میلادی. در روزهای جمعه به مدت یک ساعت و نیم خدمت شما دوستان هستم، در باب مطالب ایران صحبت میکنیم. در این روزهای جمعه یعنی ساعت 8 و نیم شب، بعد از مقدماتی با دوست گرامی آقای عرسی صحبت میکنیم در باب مطالب مربوط به ایران. اجازه بفرمایید که یک غزل از حافظ به شما تقدیم کنم، بعد برمیگردیم سر مطلب. بشنو این نکته که خود را ز غم آزاده کنی، خون خوری گر طلب روزی ننهاده کنی. آخرالامر گل کوزه گران خواهی شد، حالیا فکر سبو کن که پر از باده کنی. در کارگاه کوزگری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. ناگاه یکی کوزه برآورد خروش، کو کوزگر و کوزه خر و کوزه فروش. منصوب خیام که کوزگری هم میخوانند، اما به گمان مخلص این ارتباط معنایی مصرع چهارم با کوزگری بهتر سازگار است. باری آخرالامر گل کوزگران خواهی شد، حالیا فکر سبو کن که پر از باده کنی. گر از آن آدمیانی که بهشتت هوس است، عیش با آدمی چند پریزاده کنی. تکیه بر جای بزرگان نتوان زد به گزاف، مگر اسباب بزرگی همه آماده کنی. اجرها باشدت ای خسرو شیرین دهنان، گر نگاهی سوی فرهاد دل افتاده کنی. خاطرت کی رقم فیض پذیرت هیهات، مگر از نقش پراکنده ورق ساده کنی. کار خود گر به کرم بازگذاری حافظ، ای بسا عیش که با بخت خدا داده کنی. ای صبا بندگی خواجه جلال الدین کن، که جهان پر سمن و سوسن آزاده کنی. فکر می‌کنم هیچ شاعری به اندازه حافظ مت نکرده باشه، یعنی به لحاظ کثرت ممدوح حافظ فکر می‌کنم شماره یک باشد، اما اون میزان در واقع به درجه کلام بالاست که آدم گمان میکند که این نام ها نام های قدیسین هستن. در متن غزل و معرفت حافظ در واقع مزمحل شدن، اساسا حس عرض کنم که متن و چاپلوسی اینها به انسان دست نمیدهد. حاجی جلال الدین، خب خدمت شما عرض میکنم که یک نویسنده آزاده دانای آذربایجان جعلی، البته مقالاتی نوشت مدتی در آذربایجان جعلی که علت بدبختی و عقب ماندگی ما مسلمین اسلام عزیز است، و مقایسه ها با اروپا کرده، مقالات نوشته. این مرد آزادی خواه بزرگوار رفیق تقی، حالا دیدم به غلط رفیق میگن، رفیق، آقا این آر ای دیگه رفیق واسه باشه، رفیق تقی در آذربایجان. حالا داستان اینجاست که خود آذربایجان اعتراضی نکرده، جز چند نفر از اجامر که انواره هستن. در صورت آدم باید جز اجامر اوباش باشه تا پشتیبانی دین بکنه علیه آزادی بیان و شرف انسانی. فقط اجامر اوباش این کار میکنن، آدم های نادان، در واقع گمراه، تقصیر خودش هم نیست، خودشان هم نیست، نادان هست. ناگهان از قم یک آخوند خمس و زکات خوره، عرض میکنم لطفا عکس رفیق تغییر رو نشون بدین. این مرد که من گمانم یک روزی در این آذربایجان خیابانها به نامش خواهد و مجسمش خواهند ساخت، رفیق تغییر. بله، مرد کوچکندا، عرض کنم به حدود 60 سال چند مقاله تحریر کرد در ارتباط با عقبه فرمان. این هم مفخور خودمان، این گردن کلوف رو. حالا شما آثار این آقا رو بخونید، تحشیا نوشته است بر نمیدونم که از کتاب های مهمل روزگار قدیم، معرفتش این بوده، این آقای لنکرانی فتوای قتل زده که اگر که این کافر است که این حرفا رو زده، یعنی از اسلام بیرونه، که قتلش واجب.
اگرم مسلمان این حرف زده خب مرتده، بنابراین لازم است که مسلمین عزیز شیعان مؤمن هر جن آقا رو دیدن به قتل برسانن. شما تصورش رو بفرمایید در این دنیا قرن 21 آدم ها دارن به کره مریخ و نمیدونم کجا سفر میکنن، هنوز مسلمانان از بیان عقاید محروم هستن. یک آدمی مثل جنایتکاری مثل این آقا، حالا پسری هم این آقا به آقا داره جانشین مفتخوری پدر شده، افتخارها کرده به این جنایت پدرش. نمیدونم چا خود رفیق تقی در بیمارستان 4 از اتوبوس پیاده میشده، یکی از سرداران اسلام با چاقو حمله کرد. در واقع بله، این مرد محترم بزرگوار دانا که حقیقت امور رو کشف کرده، آقا شما بیاید یک کشور مسلمان پیشرفته به ما نشان بدهید، ما بگیم رفیق تقی دروغ گفت. به همون سرنوشتی دوچار آمد که کسروی کبیر ما، کسروی بزرگ ما، عرض کنم که بعد از یک سوء قصد در میدونی که در دادگستری اتاق بازپرس به قتل رساندن. بله، این رفیق تقی بعد از چاقو خوردن در ایستگاه اتوبوس از یک جاهل نادان که خودش گفته بود است که ممکن است چاقوکشان عرض کنم ایران باشند، یا اینکه اجامر و اوباش خود آذربایجان، و بعد از 4 ایشون فوت شد. رفیق تقی به دستور اون مردک که خدمتتون نشون دادم و دیدم این آقای کدیور نامه نوشته، اونچنان تکریم کرده این بابا رو و اعتراضش رو به وجهی نوشته که مثل که خوشحالم هست که آقا این کارها البته صحیح نیست. اینها چند نفر مزاحم آزادی آمدن آمریکا، یکیش سازگارا، یکیش کدیور، گنجی هم از جز اونا باید به حساب بیاد، گرچه حرفای حساب هم بعض اوقات میزنه، اما اینها مثل این که قسم خوردن به این مردم خیانت بکن. آقا تشت در واقع ورشکستگی این حکومت آخوندی از پشت بام افتاده، میسر نیست دیگر این مرده 1000 رو زنده کرد. به جعل و تزویر و دروغ و کلاهبرداری اینا 30 از بر مردم ایران حکومت کرد، با جعل و تزویر و دروغ و جنایت. مالکشی روزگارش گذشته، واقعا روزگارش گذشته. بله، شما این نامه آقا رو بخونید، حالا مثلا معترض بوده، به عوضی که یک نامه آتشین بنویسه و در ارتباط با حیثیت انسان و حق انسان در بیان عقیده سخن بگه، برداشته بحثای نظری میکنه. پنداری اینجا مدرسه فیضیه است که حالا فتوای قتل دادن خوب است یا بد است، من نمیدونم این فیضیه کجاست که هر کسی 4 آبگوشت فیضیه رو خورد دیگه درست بشون نیست، یعنی صدمات فکری به وجهی است که میسر نیست. آقا آزاده از آخوند و بچه آخوند هرگز بر نخواست. اگه نشون به من نشون بدین یکیشو من حرفم پس میگیرم. هر کسی عمامه نکبت رو به سر گذاشت 4 اونجا ذره به ذره زیدون عمرون کرد، دیگه درست بشون نیست در باب انسان و حقوق انسان و نگاه به انسان و بشریت بر کل، دیگه درست نمیشه. یک دیواری بین خودش و یهودی، یک دیواری بین خودش و مسیحی، یک دیوار از این بین خودش و هندو، یک دیواری بین خودش و بابی که اصلا قتلش واجبه. اصلا بابی برای چی؟ بابی یعنی چی؟ فقه زاله بهاییه. آقا شما دنبال امام موهوم هستید، بهایی هم دنبال حسین علی محمد باب، به شما چه ربطی داره؟ مثلا امام موهوم شما حقیقی تر از حسین علی محمد باب بوده مثلا؟ واقعا این آخوند و ملا و این تشکیلات دین میتونم بگم 1000 مملکت ما رو عقب انداخت. حالا زلم زیمبو و داستان حسین هم باز راه افتاد. اگر یک قطره اشک برای حسین بریزی مثل این است که 100 در راه حسین در راه خدا شهید شد. آقا این حرف تو برای چی میزنی پدر جان؟ یه ببینیم این چه استدلالی میکنی. این آیا یک مضمون حقیقی در این سخن هست؟ لا والله. حالا فرض میکنیم یه شیخ سنی هم اومد گفت هر کس برای حضرت عمر گریه بکنه پنداری که 2000 بار شهید شده، آیا میتوانیم حرف اون رو رد بکنیم؟ یعنی در قیاس با این دوتا آیا شما استدلالی داری که حرف اون سنی اشتباه، حرف تو درسته؟ آخوندشیه؟ اگر استدلالم بخواد بکنن اون حتما میبره،
یعنی اون کسی که ادعا کنه هر کس برای حضرت عمر اش بریزه انگار 10000 بار شهید شد، ثواب 10000 بار شهادت. حالا منم ثواب شهادت در چیه؟ شهادت یعنی که شما بری مزاحم کسی بشی، بخوا اونو بکشی، اون تو رو بکشه، این میشه شهید، این میشه جنایتکار مقتول، نه شهید. عرض کردم خدمت شما شهادت معنی داره. شهید، شهید واقعی سقراط بوده پدر جان. اگر داستانهایی که در باب مسیح گفتن درست باشه، مسیح شهیده. در میتولوژی خود ما ایرانی ها سیاووش شهید واقعی است. حسن چه شهیدی بود آقا جان؟ آقا شمشیرش برداشته بره کودتا کنه، پسر عموش فهمیده وسط راه یه لشکری فرستاده، اینا 72 تا بودن، 81 نفر از اونا کشته. طبری تصریح میکنه 81 نفر جسدهای اشقیا رو که شما نه هاشو بگن اونم زدن اینا رو کشتن. این شهیدش در کجاست؟ اون سنی، اون آخوند سنی استدلال میکند که حضرت عمر شهید محراب نشسته بود با خداوند تبارک و تعالی، در واقع سخن میگفت، مناجات میکرد، یک کافر او رو کشت. شهید اینه در واقع. عمر خلیفه بزرگ، یار رسول، عرض میکنم کسی که اسلام رو گسترش داد، دو امپراتوری رو شکست داد، چنین و چنان، ارزشش میلیون بار از حسین بیشتره، میلیون بار. اون آخوند سنی خواهد گفت که آقا بیان آمار بگیریم. حالا اگر که عدد و رقم داره ایش معنی باشه، من مطمئنم از این 1.5 میلیارد مسلمان حداقل 1.3 میلیارد رای میدن به عمر، که شهید واقعی عمره نه حسین. گرچه اونم داره مضمون نیست، یعنی اینها این سخنان هیچ گونه مضمون واقعی ندارن، مهمله، سخن مهمل، سخنی که نشود حقانیتش رو به اثبات رسوند، سخن مهمله لا تائل. یک قطره اش برای حسین بریزید، انگاری که 40 بار شهید شده، قصه زندگی نخورید، بچه هاتون رو کشتن ناراحت نباشید، گریه کنید. اینا چه چیزای لا تائلیست؟ مگه ما خنگیم واقعا؟ مثل که مردم ما، مثل که ما اصلا داره هیچ گونه معرفت و هیچ گونه دانایی نیستیم. آقا چه داستانی، چه شهیدی، چه گریه‌ای؟ آقا ما باید به حال بدبخت مردم ایران امروز گریه کنیم؟ باید به حال اون کسانی که در زندان به خاطر عقایدشون تیرباران شدن و به دار رفتن، برای اونها باید گریه کنیم؟ برای حسین گریه کنیم؟ دکان تو داغ بشه، شما یک آخوند پیدا کنیم برای حسین گریه میکنه؟ متظاهر میشن سر منبر، ولی اشکی در کار نیست، چون میدونه دروغ میگه، میدونه داستان جعلی از بیخ. دستور داده که هر کی اینو بکشه فلا. بعد بدبختی گرفتاری یکی دوتا نیست، بیچاره رفیق تقی عرض کنم که یک خوش مقاله داشته، حرفش این بوده که، و این آقا نوشته، من از قتل این آذربایجانی بی ادب خوشحال نیستم. اینم با این عبارتش با اینجا شروع کرد، این آخوند فراری از قم، آقای کدیبه، نامش در بی بی سی بود، شما میتونید برید مراجعه کنید به این، یا به سایت خودش، خود این آقای کدیبر در اونجا هست. این آخوند فراری مغرب نشین هنوز نیامده بگوید که حقوق زنان با مردم برابره. محال چنین چیزی، آقا قرآن کریم جزئی میگوید، آقا رفتار رسول و صحابه غیر از این بود آقا. و وضعیت داخل ما، من چون این سوای سه‌شنبه خدمت شما این بابا نازی ها صحبت میکنم، پایان کارشون بدین وضع شد که وقتی که این در واقع کاخ شکوهمند ناتسیسم در حال فرو ریختن بود، روزهای آخر اینا دو شعبه شدن، یه عده‌ای گفتن که ما خودمان مستقیما با غرب صلح میکنیم، یه عده در این اندیشه بودن، مثل آقای گورینگ، مثل عرض کنم که هیملر، اینا گفتن ما با غربی ها دیل میکنیم، آلمان نجات میدیم و بعد به کمک ارتش غربی ها روسا رو شکست میدیم، یه خواب و خیال این چنین داشتن. اما اون سه رئیس بزرگ، یعنی در واقع روزولت و استالین و چرچیل،
اینها صحبت ها کرده بودند که هیچ یک از ما جداگانه با این آلمان نازی مورد مذاکره نخواهیم شد و جز تسلیم بی قید و شرط آلمان هیچ شرطی رو ما نمیپذیریم. امروز در ایران یک وضعیتی شده که به نظر میاد که این عرض کنم که دار دسته این حمید مشاعی و اسفندیار رحیم مشاعی با این احمدی نژاد و این دار دسته مثل این که میخوان بگن که مثلا حمله به سفاره این کار اینا بوده، یک اشاراتی اشبه ها و کرشمه هایی برای غرب دارن میاد. اما من گمان میکنم که جنگ دوم جهانی از این دیدگاه داره تکرار میشه. سفاهت و عقب افتادگی و مزاحمت این آخوندها برای جهان متمدن بر همه روشن. هر کس خواست آزمونی میکنه، آزمون شکر، امتحانا رو پس همه کارها شده و دنیای متمدن امروز و همسایگان ایران از کویت و شارجه و ابوظبی و نمیدونم عربستان سعودی و غیره و ذالک معلوم شده است که اینها یک مش مردمان وحشی هستن. آقا اینها ذاتشون در واقع سبوعیت و درندگی و عقب موندگی و ارتجاع در بطن در واقع اندیشه اینها مرکوزه. به قول قدیمی ها اینها درست بشون نیستن. شما نگاه کنید، آدم میاد با سفارتخانه کشور خارجی این کارو بکنه. آقا رابطه دیپلماتیک مبتنی بر حسن نیت هست همواره و دیپلماتیک امیونیتی به قول معروف مسئولیت سیاسی در روزگار همین محمد علی میرزا به توپ بس مجلس و شکم آزادی خواهان پاره میکرد و اینها. چند آزادی خواه ایران از فرط اضطرار، مرحوم تقی‌زاده، ده خدا و چند تن دیگر رفتن سفارت انگلیس، انگلیس ها سرباز گذاشتن و دولت انگلیس اخطار داد به دولت محمد علی میرزا که نزدیک سفارت اگر بشوید ما برای شما تصمیم جدی میگیریم. اینا عقب نشینی کردن، توانستن این آزادی خواهان ایران جان به در ببرن، وگرنه اینا دست محمد علی میرزا و تشان شکم اینا رو گفته و تقی‌زاده خودم شکمشو پاره میکنه. این وحشیگری در واقع یک عملی که فکر نمی کنم در جهان کشوری باشه، آدمی باشه که تایید این کارو بکنه که شما بریزید در یک سفارتخانه دولت بیگانه، تخریب کنید، بزنید، اسنادشو ببرید، بگید لانه جاسوسی بود. لطفا این عکسای ببین، دانشجویان، دانشجویان شما این دانشجو چاقوکش اراذل اوباش در سپاه پاسداران، سپاه قدس و غیره، شما قیافه ها اینا رو نگاه کنید ببین اصلا اینا دانش به قیافه اینها میاد؟ تا دانشجو بیاد نگاه کنید تو رو خود اعمال و رفتار اینا رو نشون بدین لطفا. این عکس ها رو ایران یعنی یوکی که معمولا معلوم نیست این تصاویر دقیق رو کی گرفته با چه دوربین خوب و خیلی به وضوح ما میتوانیم ببینیم جنایت اینها رو. بله بله، این دانشجو رو ملاحظه کنید، یکی از دانشجویان اون پشت سرش هم ریشو هم نگاه کنید جز چاقو کشی. ببینید این استاد فیزیک در هاروارد حتما برگشته ایران، خب بالاخره بله ببین اونم داره شرابای انگلیسا رو میشکره در راه اصلاح، دو تا بطری شراب دستش گرفته، هی تو اون شرابا ببینید بالاتر قربان. بله نگاه کنی ببینید این یکی هم این هم عرض میکنم که استاد فیزیک هست در هاروارد، ببینید چه لگدی میزنه. خب بالاخره فیزیک در باب حرکت و سکون اجرام و برخورد اینا با هم صحبت میکنه دیگه، اینم فیزیکدانه دیگه، خودش دیگه چه لگدی نواخته. نگاه کنید اینم که فکر میکنم مربوط خیلی به این باشه چون گیتاری داره اونجا. بله ببینید این دانشجو قهرمان المپیاد ریاضی حتما در نردبان شناسی و دیوار حساب محاسباتش درست بوده، ببینید چگونه رفته بالا. بله بله ببینید این اتاق یکی از کارمندان سفارت انگلستان هست در تهران. بله اینها ببینید دانشجوان رو ببینید، فیلسوفان. بله اینم یه عکس دیگه است. بله یه عکس آخوندم اینجا هست دیدنش، تشریف بریم بالاتر. این آخونده اینه، ببینید این دزدای نصف شب قیافش رو نبریم بالا، یکم بیاریم پایین تر تا چهره منحوسش هم معلوم بشه. این آخوند با عمامه و زار زندگی عکس هم که دستش عکس ملکه انگلیسه، حتما میگه نجس هم هست.
دستش گرفته با اون قیافه منحوس، این قیافش هم این آقا مجتبی است یک جورایی، ولی اون نیست البته. نگاه کنید در سفارت انگلیس، این رهبر گروه بوده دیگه، دانشجو. حکومت اجامر و اوباش و چاقوکشان، حکومت چاقوکشان، نگاه کنید تو رو خود. تشبه این بالاتر، بله، اینم چیز عکس منحوس اون عنکبوته که آویختن بر سفارت انگلیس. اینم اتومبیل هایی که اونجا زدن همه رو تخریب کردن. بله بله، عکس جورج بوش بود و بله، اینا دانشجویان محترم بودن. من شکی ندارم و تردیدی ندارم که این سید علی گفته است عزیزان من یک درسی به انگلیس ها باید داد. عزیزان من، اینا اجامر و چاقوکش ها هستن و این عرض میکنن که چاقوکشان از سپاه قدس گویا بودن، چون یکی دوتاش معلوم شد کیا هستن. و حالا شما میخواید با سفارت انگلیس، آقا میخواید قطع روابط زیادی، آقا یه نامه بنویسید، آقا ما میخوام قطع روابط زیادی کنیم، محترمانه برون شما هم اون چاقوکش ها و دزدا و جاسوس هایی که فرستادین اونجا پس بگیرین، از خاک انگلیس بیان بیرون. اینم مناسبات اینها. من به یاد دارم که دوبارم گفتم خدمتتون که در روزگاری که از سبتی ما این آبی هم پوشیدیم، اینجا یک مقداری قرمز هم نشون میده، من نمیباستی پیرهن آبی میپوشیدم. در زمانی که گروگان آمریکایی گرفته بودن اونجا، اون گروگانگیری مشهور که ملت ایران یک بهای بسیار بسیار سنگینی پرداخت کرد بابت اون کار شنیع، واقعا این نماینده مغولستان با دو سه تا سناتور داشتن صبحونه می‌خوردن گویا، خبرنگار رفته بود با سناتور صحبت کرد، بعد با این آقای مغول هم صحبت کرد، گفت اینا عادتشونه، سابقه دارن ایرانی‌ها. یک زمانم سفرای حسن نیت چنگیز خان رو گرفتن سر برید، انبارشون رو دزدیدن، چنگیز خان بعد مملکتشون رو خراب کرد. اینها از اون کارهایی است که واقعا عجیب و وحشتناک، اصلا خیلی غریب. یعنی شما سفیر آقا یک نرمی داره این مناسبات دیپلماتیک. من میخوام خدمت شما عرض کنم که کارهایی اینا که میکنن عیناً کارهای صدر اسلام. کی مسجد ساخته؟ مسجد ضرار، برین خرابش کن. کی مخالف بوده؟ خب برین سرش رو ببرین. حالا اگه روز نمیشه نصف شب بفرستین سرش رو ببرین. هر کی مخالف بود یا یک چیزی میگفت، سخنی میگفت، مثلا دادیم میفرستادن پرستادگان الله میکشتن اسلام عزیز. حالا این نوع عقبوندشه. باز اونا هزار فضیلت داشتن. آقا برین نگاه کنید در زندگی ابوبکر و علی و عمر و عثمان، هزار فضیلت داشتن، قابل قیاس با اینا نبودن. اینا فقط جنایاتش یاد گرفت. و من میخوام خدمت شما عرض کنم که این رژیم به گمان مخلص مرده. یعنی این میزان هرج و مرج و گرفتاری و فساد و این میزان سردرگمی در کار اداره کشور هرگز نبوده. متاسفانه احوال ما به مثابه کسانی است که یک درنده میاد هر شب یکی رو میدوزه میبره و ما نمیبینیم که اون زمانی که درست در تیررس ما هست ما تیرانداز نداریم اونو بکشه. این رژیم آماده سقوط ما کسی نده. ماشاءالله 4 میلیون نفر یا 5 میلیون در خارج کشور همه غر میزنن و هم حمله میکنن. یک کسی پیدا بشه، یک ویژگی های داشته باشه، تختهش بکنن و جز حرف در واقع لاتائل زدن و به هم یاد گرفتن و به مردم ایران توهین کردن در این تلویزیون ها، کارش این هست مردم ایران توهین میکنن. آقا توهین، آقا بشین سر جاتون پدر جان، آخه چی میگین شما؟ چرا به مردم توهین میکنی؟ این مردم نفهم بودن انقلاب کردن، این مردم بینا میدونم متوهم بودن، گیج بودن. آقا برین نگاه کن 4 کلمه قبل از انقلاب بگین، اون همه کثافتکاری که 27 سال در دوران پرشکوه محمد رضا شاه شده یک کلمه ازش نمیگید، فقط توهین به مردم ایران میکنید. بیزار میشه آدم بعض اوقات از کل زندگی. آقا یه وجدان، یه ذره شرف هم خوب چیزیه پدر.
بام تا شام یه دوزی میارن، یه دروغو مرتب به مردم دارن فحاشی میکنن. آقا از این 27 سال هیچ عیبی نبود که شما یک کلمه‌شو بگین؟ تا حالا یک نقد کوچیکی کردین جز فحش دادن به مردم ایران و توهین کردن به ملت واقعا نجیب و بزرگوار؟ بیزار شدن آقا مردم از اون رژیم، انقلاب کردن، انداختن بیرون، مردم کردن. نه حزب بود، نه روزنامه بود، نه نفس میشد کشید، نه یه بنگاه ملی در سر تا سر مملکت بود، نه مردم مختار به بودجش بود، نه مختار به سیاستش بود، نه اجازه نفس کشیدن. خفه کرده بود مردم اون سیستم، یادتون رفته؟ حالا به مردم فحاشی میکنی؟ به دستاویز یک مهمان دروغگو. دشمنی شما با مردم از کجاست؟ مگه میشود به مردم توهین کرد؟ اینم داستان مبارزات ماست. خجالت آور واقعا. بعضی اوقات من که بیزارم واقعا، دلم میخواد یه جای خودم پنهان کنم، اصلا پیدام نشه واقعا در این محیطا. اجازه بفرمایید که یک موسیقی بشنویم، برمیگردیم خدمت شما و با دوست گرامی آقای عرصی صحبت میکنیم، تحلیل ایشون رو از وضعیت امروز، نظرشون در باب رفیق تقی و کدیور و سایر قضایا جویا خواهیم شد در خدمت شما تا چند دقیقه. Thank you.
هموطنان عزیز، نگاهبان برنامه‌های سرزمین جاوی شما هستید. این مجموعه فرهنگی را به طور مستمر یاری دهید. تلفن پشتیبانی 818-345-0607. سپاسگزاریم. با درود بر شما وطنان گرامی، در واقع قطعی در دستگاه همایون با ساز زیبای پرویز یا حقی، اهدای دوست گرامی هنرمند آقای یزدان‌پناه. خدمتتون عرض میکنم که قانون نیوتن، قانون دوم، آقا هر عملی را عکس العملی است متشابه و مختلف الجهت، یه قانون نیوتن. حالا قضایای اجتماعی به دقت قانون نیوتن هرگز نیست، اما خیلی خیلی شبیه هست. عقب موندگی ارتجاع قاجار عکس العملش مشروطه. بی ارزگی در واقع عدم اتفاق و اتحاد و سست بودن برد مشروطه چی همه کسانی که مشروطه کردن؟ استبداد. عکس العمل استبداد به مدت چند مدتی خوشحالی و نشاط مردم و بازگرداندن دوباره آزادی، کودتا و سرکوب کردن آزادی و ساقط کردن حکومت ملی، حاصلش خشم و نفرت مردم به دست کن. در واقع این جمهوری پربرکت اسلامی میوه درختی است که رژیم گذشته کاشته. آقا جان، از این واضح‌تر که نمیشه که. حالا ما دوستان رو جبوری صحبت کنیم، ولی واقعا از تحمل خارج میشه بعض اوقات مطالب. چگونه از مملکت ما هر روز در تب و تاب و تغییر و نمیدونم انقلاب و اینهاست؟ به خاطر زور گفتن. زور آقا، زور برای مملکت حاکم بود. زور، زور دیروز، زور امروز، زور پریروز، زور و فساد و دیکتاتوری، نبودن آزادی سیاسی. هر روزی که چماقش دستشه، اونی که پس کلهش میخواد به ملت تحمیل کنه، به دنیا و روزگار و مافیا تحمیل کنه. من میفهمم شما این 20 میلیون 30 میلیون 40 میلیون 70 میلیون چی نمیفهمید. حالا علی آقا اومده، سلطان علی، اینم ساقط خواهد شد. اجازه بدیم با آقای عرسی صحبت کنیم. درود بر شما آقای عرسی. درود بر شما جناب مشیری عزیز و درود بر بینندگان برنامه شما استاد. درود بر شما آقای عرسی گرامی، حالتون که خوب است ان شاء الله تعالی؟ سپاسگزار شما هستم، خوب هستم دیگه. ولی خب این اخبار این روزها خیلی نگران کننده است آقای مشیری. آره عزیزم، خیلی بد و تاریک واقعا. بله خیلی وحشتناکه. در واقع فکر میکنم یکی از تاریخی ترین روزگاران روزگار امروز هست در واقع. یعنی ما میتوانیم اون در واقع استفاده‌ای که میبایست در راه آزادی و حاکمیت ملی ببریم و این آمادگی رو داشته باشیم، یا اینکه این رژیم هم سقوط کنه بعد از بدتر. من آقای عرسی گرامی، من در باب رفیق تقی و این جنایت هولناک در آذربایجان صحبت کردم و اشاره‌ای هم کردم به این کدیور و اون نامه کذا و کذا. از شما خواهش میکنم نظر خودتون رو بفرمایید. واقعا این واقعه خیلی مهم و وحشتناکی بود، این کشتن رفیق تقی. بله کاملا درست میفرمایید آقای مشیری عزیز. من واقعا قبل از هر چیز میخوام این مطلب رو عرض بکنم که این جانباختن این شخصیت بزرگ، این رفیق تقی رو عرض کنم که واقعا با سر افراشته وارد تاریخ شد. بله حقیقت اسم میکنم که ایشون دنبال رو و ادامه دهنده سنت آخونزاده بزرگ، میرزا فضلی آخونزاده، طالبوف، بله. زردابی، بله. تقی‌زاده، میرزا فضلی آقا تبریزی، ارانی و اینها بوده. عرض کنم که و ایشون با سر افراشته با غنوار تاریخ شد. من جانباختن اون و شهادت اون رو در راه آزادی واقعا تسلیت میگم به مردم آذربایجان، به خانواده او و برای به همه آزادی خواهان ایران و جهان. حقیقتاً چه مبارزه بزرگی است واقعا. مدنیت و بربریت، آزادی و بربریت روی هم دیگه است. نای مشید بله بله. باید با صدای این دلانه چنین چیزی رو ما محکوم نکنیم، بلکه با قدرت و قاطعیت
این بربریت و توحش مذهبی رو که این حضرات نشون دادن، این قضیه رو باید ما محکوم بکنیم و ممکنه ما از دیدگاه های مختلف با محتوای خیلی از کارهای این رافق تقی موافق نباشیم، اما به حکم دفاع از آزادی، به خاطر اینکه این فرد در راه آزادی عقیده و بیان به شهادت رسیده و جان باخته، اون کسانی رو که عامل این قضیه بودن، به قول معروف عاملین این قضیه، مجریان این قضیه، همه اینها جنایتکارن، اینها رو باید با فتنای رسا با قدرت محکوم کرد. بله. و یه عده هستن که آقای مشکلی به خودشون حق جلاد شدن دارن میرن. بله. حق میرن که ما حق داریم جلاد بشیم. دقیقاً. جان دیگران در اختیار ماست، باید اینها رو با قدرت ما محکوم بکنیم، وگرنه نمیتونیم وارد اصل آزادی و اصل مدنیت بشیم جناب مشیری عزیز. و این مرد میدانید که آقای مشیری قضیهش هم حتما به بینندگان برنامه گفتید، من در وقت شما متاسفانه وسیله نداشتم، نمیدانم از داری چه فرمودید، ولی ایشون در نشریه صنعت سالها پیش مقاله نوشته بودن به نام اروپا و ما، که در اونجا صحبت کردن از این قضیه که روح مسیحیت بیشتر با مدنیت مدرن سازگاری داره تا روح اسلام و انتقادی از اسلام کرده بودن. در ضمن چند وقت پیش مقاله نوشته بودن، همین چند روز قبل از کشته شدنش، به نام ایران و روند اشناب ناپذیر جهانی شدن. بله. و خب دیگه ابتدا میدونید دولت خود آذربایجان ایشون رو زندانی کرد، دستگیر کردن و محکوم کردن به زندان مدت 3 سال. بعد از زندان در آمد بیرون، هم موقع هم که آقای فاضل زنکرانی و گفته میشه که مجتهد شبستری و آیت الله مرتضی بنی صدر هم که نمیدونم چه نسبتی با این آقای بنی صدر دارن، اینها هم که این حکم داده بودن برای قتلشون و عاقبت رفتن این کار انجام دادن. حزب اسلامی آذربایجان هم که آقای به نام حاجی آقا نوروف، اونم اعلام کرده بوده که این آقای رافق تقی این عامل ارمنستان و اسرائیله. بله خوندم. بله. بعد چنین واقعا دردناکی انجام گرفته، من گمان میکنم که قتل ایشون این همه ماجرای فتوای قتل سلمان رشدیه، منتها در مورد او خوشبختانه نتونستن این اجرا بکنن، ولی در این مورد اجرا شده حدود 7-8 ماه قبل از میخاطیتون باشه. اون متفکر پاکستانی که حاکم منطقه پنجاب بود، سلیمان سلمان تصویر، اونشون هم به دلیل اینکه گفته بود که یک نفر که سب محمد بکنه و توهین به قرآن بکنه نمیشیم فوری ببری بگیریم اونو بکشیم، اون فرزند دیدید که اونجا رفتن. بله، اونم کشتن. شهادت ایشون مثل شهادت سلمان تصویره. به هر حال آذربایجان، تمام این منطقه، جناب مشیر خودتون میدونید که اصلا سنت انتقاد از دین و پخش ایده های مدرن و مدرنیت به طور کلی از همین شمال از قفقاز آغاز میشه و شخصیت های بزرگ ایرانی آذربایجانی مثل آخوندزاده، بعدها هم طالبوف و مستشار دوره و دیگران، زردابی و عاقبت هم صابر و میان، اینا همیشه میدانستن که برای رهایی اجتماعی و رهایی ذهنی ما ابتدا به نقد نیازمند نقد دین هستیم. بله. من گمان میکنم که این مرد ادامه دهنده راه اونها بوده، راه صابر و تقی‌زاده. بله. و آخوندزاده. بله آقای عرسی، من دو نکته خیلی ذهن منو واقعا تکان داد. یکی پسر اون لنکرانی که اظهار خوشحالی و نشاط فرمودن در قوم، یکم نامه که کدیور نوشته، اون خوشحال بوده که الحمدلله که فتوای پدرم عرض کنم که عمل پیوست، این آقام نامه معروف رو نوشته. نظرتون در باب این دوتن چی هست؟ والا آقای مشیری، من گمان میکنم که بقایه این چنینی همیشه آزمایش بزرگی است برای اینکه ببینیم چه کسی واقعا مدعی آزادی خواهی است و چه کسی واقعا آزادی خواه حقیقتا. و
بله درود بر شما. ببینید این اونها که یه مشت ارتجاعی عرب مانده هستن، افرادی مثل فاضل لنکرانی و مجموعه امام سرایی که خودشونو جانشین پیغمبر و خدا روی زمین میدن، ما از ما این سال دیگه نداریم. اونها مردار شدن، مردن و مردار شدن. بله واقعا مردار شدن. بله بله، مشکل بزرگ جناب مشیری اون نیروهایی است که خودشونو آزادی خواه میدونن، هستن که مدرن شدن و دین و آزادی رو به هم پیوند دادن. بله. آقایان خاتمی و نمیدونم کدیور و رهبران جنبش سبز که بنده سالها از اینا دفاع میکردم، اگر حرکت درست بکنن بازم دفاع میکنم شخصا از اینا، ولی در سر همین قضایایی که پیش آمده میتونن مشخص بکنن که بین مدنیت و بربریت کدوم یکشو انتخاب کردن. الان شما ببینید هیچ کدوم از اینها صداشون در نیامده آقای مشکلی، هیچ کدام. یعنی این کسانی که ادعا میکنن که بین آزادی و دین پیوند برقرار کردن، مدرن شدن و اصلاح طلب شدن، الان در مقابل چنین واقعی وحشتناکی که هر ایرانی دیگه، یه هر متفکر، یه هر نویسنده، یه هر آزادی خواهی هم ممکنه به همین بلا مبتلا بشه، اینا سکوت کردن. یک نفر از اینا که همین آقای کدیور باشه که من در مشروع دیدم، آدم خب فردی کتاب خونده، فلسفه خونده، این مقدار غرب رو میشناسه، خب میبینید برداشتن ایشون اعتراض کردن، ولی واقعا اعتراض میکرده حقیقتا ننگاور آقای مشروع. بله عرض کردم من خودم و وقتی که این نامه رو خوندم از اون بخاشی های فاضل لنکرانی، جواب فاضل لنکرانی که خوشحالی کرده از کشته شدن رافق طغی، از اون من اینقدر ناراحت نشدم که من از نامه آقای محسن کدیور ناراحت شدم. بله. به طریق محکوم کردن جنایتی یک نامه نوشتم رفیق معظم مکرم نمیدونم معزز چی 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 بچه بحث حقوقی در اونجا باز کردن و در اون نامه که قتل این آذری بی ادب درست نیست و نمیدونم به دلیل فرقی و اینا. خب این بیانگر این مطلب هستش که آقای مشیری اینا هنوز آوارن در بین در انتخاب بین مدنیت و آزادی. بله. و هنوز مشکوکن و به همین دلیل در این جنبش عظیمی که جناب مشیری الان ملت ایران به اون دامن میزنه، در شرق به وجود آمده، در خاورمیانه به وجود آمده، با این نوع ایده های اصلاح طلبی از این گونه که تردید می کنن در محکوم کردن جنایتکاران، اینها قادر نخواهند بود به رهبری این جنبش ها برسن و این جنبش ها رو رهبری کنن. یقینا عامل عقب افتادن و عامل تشتت و عقب ماندگی خواهند بود، عامل پیشرفت نخواهند شد. بعد دور بر شما تصمیم قطعی بگیرن و بین حقوق بشر، آزادی و بربریت رو انتخاب کنن. بله بله، متاسفانه متاسفم آقای عرسی. ببینید من فکر میکنم ما باید تکلیف خودمون رو با قضیه حقوق بشر معلوم کنیم. این داستان نیست ما بتونیم باش تعارف کنیم و مماشات کنیم. من فکر میکنم در ذهنیت این دین پناهان مثل آقای کدیور، کسانی که منتسب به این گروه دینی هستن، اساسا مثل این قضایا مورد قبول نیست. قضیه حقوق بشر، موضوع حقوق زنان، موضوع مساوات و عدالت، اینا همواره یک نگاه دینی و شرعی دارن و اما و اگر همیشه در کارشون هست. متاسفم. بله متاسفانه اینجوری. البته آقای مشیری این بدبختی است که بیش از پیش روحانیت شیعه مبتلا شده. شما ببینید الان در همین تونس این رهبر النهضه، همین مثلا نهضت اسلامی، این آقای قنوشی، ببینید دو سه تا نکته گفت. تکلیف خودشو با مسئله حقوق بشر معین کرد، در اونجا این حرفشون زد. من حالا با نیتشون کار ندارم، من کوشش میکنم منطق در مقابل منطق قرار بگیره، نیت در مقابل نیت قرار نگیره. اما ایشون به صراحت آمد گفتش که من هیچ مرجعی رو به عنوان هیچ نهادی رو به عنوان مرجعی که قضاوت بکنه چی با خدا هست، چی بی خداست، چی مسلمانه، چی مسلمانه، قبول ندارم. برگلا کمونیست، یک بی خدا، یک دگراندیش مذهبی همونقدر حق داره که من دارم.
من و او با معیارهای حقوق بشر در مورد قضاوت خواهد شد، نه با معیارهای شر. و یه جمله بخواهد برای خیلی جالبی که اینو محمد حربی و متفکر معروف الجزائری که از رهبران جنبش آزاد بخش افغان الجزائر بود و یکی از نقد کننده های بزرگ اسلام و متفکر بزرگی است که در فرانسه زندگی میکنه، ایشون همینجور مهمتر گفته بود که آقا مسلمانی تا یک رهبر دینی تا با قاطعیت نیاد بگه چه هر جا قواعد شرع با حقوق بشر نخواند، من قواعد شرع رو بیرون پرت میخورم نه حقوق بشر رو. بله بله اینجور باید باشه، اینجور باید باشه. من اگر اونجا رسیدم میشوم قبول شد، ولی با تمجمج و با نیمدلی و عرض کنم که ترس و لرز که مبادا حالا به فلان آخوند بر بخوره، به فلان مرجع مذهبی بر بخوره، بیایی و اینجور سخن بگی، اینجور حرف بزنی، اینجا به نتیجه نخلوست. یه چیز آقای ماشین روشنه، اینقدر سیل تاریخ تند شده جناب مشیری. بله. خیلی از این متفکرین میگن، این یه مقاله من در لوموند دیپلماتیک خوندم، یه چیز جالبی نوشته بود، نوشته بود که الان تاریخ از تاریخدانان سرعت گرفته، جلوتر زده. بله. و سیاست از سیاست مداران، وقایعی که داره پیش میاد اینقدر زیاده که اصلا قدرت نظارت از ما گرفته. یعنی که چه این دوره که تاریخ دور گرفته واقعا اونجور داره جلو میره، ما این عقاید اینجوری لنگ و از کنم با بنجل فروش معنوی. بله. یه چیز رهبری معنوی کرده به رهبر معنوی در ایمان میشه تبدیل بشید. بله. تاریخ میزنه پرت میکنه اون طرف و همه چی رو از ذهن میبره و همینجا کسانی زنده میمانن که واقعا در خط درست تاریخ ایستاده باشن و من احترام به مردم حقوق انسانی پای بکشورن. این هم که ادعا میکنن ما اصلاح طلب هستیم، الان در این موقعیت باید انتخاب بکنن، نمیتونن به خاطر چهار تا کاری که درست هم بود در گذشته کرده بودن فقط رو سرمایه های گذشته بنشینن. آی مشی بله. با اوضاع جدید خودش رو تطبیق بدن. بله بله. عرصی جان اجازه بدید از این مطلب بگذاریم و برسیم به این داستان حمله این دانشجوان در واقع چاقوکشان و عجامر به سفارت انگلستان که شما دیدید و مطلع هستید. میخواستم که نظر شما رو بپرسم. والا آقای مشیر من فکر میکنم که خب این دوشنی که این کاری که اینا کردند تحت رهبری حاکمین بوده، بدون اجازه حاکمینش که این کاری نمیشد کرد. این کاملا روشن که برنامه ریزی شده بوده با دستور خود خامنه ای و گردانندگان این حکومت. اما علتی که واقعا این کار انجام گرفته، خب بر پایه نظری که افراد مختلف دادن، اونش که من جنبندی کردم به نظر خودم چند تا چیز هستش که میتونم بنده بیان بکنم. یکی این که اینا یه اشتباه در محاسبه کردن. بله. فکر کردن که چون چهره انگلیس در ایران خیلی بده و معمولا به عنوان نماد توطئه در ایران شناخته شده که هر چیزی روی سر انگلیس هاست و حتی گاهگاه میگن که این حاکمی خودشون بستن به انگلیس ها، یه دستش این کاری زدن که برای خودشون وجهه به دست میارن. بله. ما رو دوم سیاست خود خامنه ایست و اون که اینها به تقلید از خمینی که دیگه اون زمان و مکان دیگه نیست، اون زمان دیگه نیست، اوزام عوض شده، اینا فکر میکنن که هر موردی که غربیان مخصوصا انگلیس و آمریکا اگر یک عملی علیه جمهوری اسلامی انجام داد، اینا باید با شدت بیشتری جواب بدن تا اونا بدونن که اینا نترسیدن. این که اینا رفتن و این سفارت رو گرفتن در واقع تصرف سفارت یک عمل جنگی است که دارن اینا انجام میدن. بله بله. سفارتخانه هر کشوری در جای دیگه میدونی خودتون بهتر از من جناب مشکی که اون زمین اون کشور تلخصوش که اینا. بله. نه کشور ایران. بله. زمین انگلیس هسته با قبول. بله. خب این انگلیس هم با ایران 400 ساله بخونه آقای مشکی زمان شاه عباس بزرگ، شاه بزرگ ایران. بله. حالا ما بونه ارتباط داریم یه با 400 ساله هست. درسته. واقعا این قضیه درسته پس اتا قد شد و در دوره نگم نادر و نگم زندگی و غیره، ولی به هر حال یه چنین سابقه طولانی ما داریم با این را آبیده. اقدام به چنین کاری کرده برای اینکه بگن که بله ما شما نمی ترسیم و اینجور هم در مقابلتون نیستیم. فرانسوی ها به این میگن تا
فرار به جلو های مشیری این در واقع تو این کار فرار به جلو کردن. بله. مسئله سوم که من فکر میکنم این اقدام کردن با این قضیه اینه که فکر میکنن که این دعوا با انگلستان رو که از کردم فکر در ذهن مردم ایران زیاد تصویر خوب ازش وجود نداره، اینا فکر من قادر خواهم بود مردم رو بسیج بکنن. بله. عجیب الان جدای مردم هن الان اینا دارن در مقابل مردم هم از مردم میترسن هم التماس دارن به مردم میکنن یه گونه این که بتونن مردم به چیز رو خودشون جمع کنن. اما یک عامل چهارم دیگه جناب مشیری وجود داره که خیلی هم به این قضیه اشاره کردن البته و اون هم این هستش که بخشی از دعواهای درون با جناب مشیری، یعنی اینا الان میدانن که یه سری از آخوندهای سنتی چون این رژیم الان پخش شده نظام ظاهرش یه نظام یک پارچه و مونولیتیکه ولی در اون چند پارچه و چند تکه و به قول معروف تجزیه شده در هم ریخته، هر جناهی دارن برای خودش کار میکنه، مخصوصا آخوندهای سنتی از یک طرف دارن با انگلستان تماس میگیرن و از طرف دیگه جناه احمدی نژاد مشاعی اینا با امکاناتی که دارن الان میدید زیاد فساشون رو در نمیارن ولی با غرب مخصوصا با انگلستان آمریکا به اشکال گوناگون سعی میکنن تماس بگیرن و از این تماس ها به ضرر ولی فقیه و به نفع خودشون استفاده بکنن. گروه باند خامنه ای، این گروه گانگستری خامنه ای و ارز کنم که لاری جان و غیر و غیره که میبینیم خانواده اونا خیلی در این مورد نقش دارن ایفا میکنن، مخصوصا صادق لاری جانی و علی لاری جانی که این صادق در رفت بیدادگاه های اسلامیه، اینها با این حرکتی که علیه استفارت انگلیس انجام دادن قصدشون این بود که رابطه ایران انگلستان به طور کلی از هر جنبه نظر پاره بشه و گسسته بشه و اینا نتونن در این مورد ارتباط برقرار بکنن. من گمان میکنم که این چهار عامل نقش داشته. از طرف دیگه یک مسئله هم واقعا وجود داره و اون واقعا جامش روحیه خود خامنه ای که الان دیکتاتور این رژیمه. خامنه ای الان از در روانشناسی تبدیل شده به یک دیکتاتور مسترد بیمار بیشخصیت جرامشی. آها. این از نظر سایکولوژی خب تو میدونی خیلی اهمیت داره. دیکتاتورها بعضی هاشون اوائل کار خب کارها درستی هم میکنن، یه سری کارهای خوب انجام میدن، عمران میکنن، بادانی میکنن، کارهای انجام میدن، ولی وقتی دیگه طول میششه و موقعی که میفهمن که مردم در برابر اینان و بوی سقوط و اضمحلال میاد معمولا دچار اضطراب میشن، فاسدتر میشن، بیمار میشن و در نهایت بیشخصیت میشن. الان این بیشخصیتی خامنه ای به کارهای سر انجام میده یک قسمت کارام از این روح و روان مسترب و بیمار و او سرچشمه میگیره. این آفریقایی یه مثلی دارن آقای مشیری که در فیلم هم شما حتما میگرم که در زمینه این شناخت زندگی حیوانات اجتماعات حیوانات داله. هم خیلی مطالعه دارید و خیلی در این مورد دانش دارید و من خیلی از شما استفاده کردم در این مورد از سخنانتون. این شغال وقتی که دیوانه میشه آقای مشیری وقتی دیوانه میشه این به مرضی که هست مفتلا میشه مرضی پیش شغاله این حمله میکنه به کرگدن و عاقبت کرگدن میزنه و لحت و پارش میکنه، یعنی اصلا ملکول تبدیلش میکنه و خاکسترش میکنه. بله. اینا واقعا الان یه چنین کاری هست، یعنی بخش از کارهای اینا دیگه جنون و لطبازی است. بله. همیشه هم لطبازی در این مرحله ای به جنون میکشه و جنون به لطبازی. یه بخش از کارها هم باید در حوزه اصلا محاسبات عقلانی نمی گنجه ضمن این که خب این حکومت غیر عقلانی بوده، ولی من گمان میکنم که یه چنین کارهایی کرده و در حال نتایج مترتبه بر این قضیه ایزوله شدن آقای مشیری هرچه بیشتر ایرانه. الان ایران این آبروترین کشور دنیاست. بله. این حکومت یعنی اصلا ننگاور واقعا برای عالم. این آقای دیوید کامرون نخست وزیر انگلیس از عملی که این انجام دادن گفت ننگ واقعا بر شما و منتظر نتایج ویرانگری باشید که شما کار خودتون خواهید گرفت. اوباما هم شنیدید که چی گفتی آقای مشیری، گفتش که
مجموعه این کارهایی که جمهوری اسلامی کرده، بالاخره الان دنیا متحده، جمهوری اسلامی منظمی و از درون در هم ریخته. بله همینجوره آقای عرصی. اینها به گمان مخلص شاید مغرب زمین منتظر به قول خودشون پرووکیشن، یک بهانه‌ای که بخوان به ایران حمله کنن، یعنی سایه جنگ بر سر ایران هست، کافی است که در خلیج فارس یک حمله بکنن، نمیدونم دو تا سرباز آمریکایی بکشن، یک عملی این چنین کار رو فکر میکنم تمام میکنه. نظر شما چیه؟ ببینید مشیری، دقیقاً منظرم با حتی کاملا هم نظرم. این کروسفیتسون جمله معروفش رو حتی میدونه که گفت جنگ ادامه سیاست هست با روش های دیگر. بله همینجوره. وقتی سیاست متوقف میشه، جنگ یه خود به خود به وجود میاد جناب مشیری. بله. وقتی که الان دنیا در ارتباط با برنامه های هسته ای مورش، از طرف دیگه در ارتباط با سیاست های ماجراجویانه و جنون‌آمیز این حکومت در ارتباط با اسرائیل و حماس و حزب الله و خاورمیانه و هر کارهایی که انجام میدن دیگه، معروف و عام‌خاص در جهان که دارن چیکار میکنن، این ساز ناهمسازی که میزنن با جهان، دنیا خود کوشش کرده از طریق سیاسی کارا رو حل بکنه. الان ما میبینیم که دم بدم تمام کانال هایی که جناب میشید، کانال های ارتباطی که میتونست رابطه جمهوری اسلامی رو با دنیا، خاص با آمریکا و غرب، بهبود بده، تمام اون کانال ها ویران شدند. بله. جمهوری اسلامی خودش شخصا بین تنش‌زدایی با غرب و تنش‌زایی رفت، تنش‌زایی رو انتخاب کرده. خب تمام کوشش های اونا را داره، کوشش های غرب برای اینکه از راه دیپلماتیک مسائل حل بکنه، میخوره به صخره سنگ شکست. بنده در دو ارتباط با نیت غرب و اسرائیل سخنی نمیگم، ولی میخوام بیان بکنم که بالاخره قدرت های بزرگ هم تا حدی میتونن لاکبازی یک حکومت منظوی رو تحمل بکنند. طبیعی نیستش که وقتی که آقای اوباما میاد میگه که من از یه طرف سوگند میخوره، هفته گذشته من دهش کردم، از یه طرف سوگند میخوره که من اجازه نخواهم داد جمهوری اسلامی به بمب اتم دست پیدا بکنه، سوگند خورده. جناح راستم که اولا در آنکه صحبت میکنن که بجاستم بزنید بکنید، آقای جینگیریش میگه که حتی پالاشگاه های ایران رو بکنید تا اون کشور بتونه تسلیم بشه. از طرف دیگه آقای اوباما میگه که از یک طرف از کردم سوگند میخوره که من جلوی حکومت اسلامی رو میگیرم برای رسیدن به بمب اتمی، از طرف دیگه میگه که تمام شواهد نشان میده که اینا دارن میرن برای درست کردن بمب اتم. خب شما ببینید دیروز در مجلس سنای آمریکا حتما شنید داریم. بله بله بله، 100% نمایندگان حتی یک دور ممتنع وجود نداشته، رأی دادن که هر بانکی در جهان با بانک مرکز ایران ارتباط برقرار بکنه تنبیه خواهد شد، پانیشمنت وجود خواهد. بله. ببینید هر جا شما ببینید این کارا هم نتیجه نمیده. راست مجموعه این کارهای که آقای مشی الان ببینید، اسرائیل، جهان عرب با رهبری عربستان، عرض کنم که این طرف هم جهان غرب با رهبری ایالات متحده آمریکا، همه اینا علیه ایران الان متحد شدن و تمام کارهایی که انجام میدن، اینها حاضر نیستن از کارهای خودشون عقب بشنن و این کاری که سه‌شنبه کردن، حمله کردن به سفارت انگلستان، مشخصه که اینا راه بازگشت ندارن جمهوری اسلامی. بله. یعنی این روند جنگ حالا چه اتفاق خواهد افتاد به قول معروف تاریخ رو جایی ننوشتن. مثلا بنده فکر میکنم جناب مشیری و با شما با صحبت کردیم، بله، هیچ کس نمیتونه جلو این جنگ بگه. یقینا این جنگی که علیه جمهوری اسلامی آغاز بشه، این به احتمال قوی حکومت 100% نابود خواهد شد، این جمهوری اسلامی در به داغون خواهد شد، این شک شبهه نیست. اما در نبود یک آلترناتیو بزرگ دموکراتیک در این جامعه که جانشین اومد بشه، خطر این تو ایران در به داغون بشه، تجدید بشه و ویرانی و جنگ داخلی دهها در ایران
به حیات خودش ادامه بده. چون چنین چیزی وجود داره، من گمان میکنم که ملت ایران هم بتونه بازنده بزرگ این قضیه باشه، یعنی نه فقط دولت، ملت هم. پس بنابراین ما که نمیتونیم جلوی اسرائیل و جلوی آمریکا و جلوی غرب رو بریم با تظاهرات و مخالفت با جنگ بگیریم. من مخالف جنگم، من مخالفم. بله. من گمان میکنم که این حرفا که فایده نداره، باید واقع‌بین باشیم. تنها راهی که جناب مشی وجود داره که جلوی ویرانی و بدبختی گرفته بشه اینه که ملت ایران باید متحد بشه، ملت ایران باید متحد بشه و این حکومت رو قبل از اینکه جنگ رخ بده به زیر بکشه، با قدرت و قاطعیت و به عمر اینا پایان بده. یعنی تنها چیزی که جلوی جنگ و ویرانی ایران رو خواهد گرفت این است که ملت ایران با قدرت و شجاعت و آگاهی این رژیم عقب مانده ارتجاعی که فقط میشه گفتش که مشکلات و چاه و چش دارن حکومت میکنن، این باید با قدرت کنار بزن. یه چیز راه دیگری جناب مشکلی برای جلوگیری از جنگ وجود نداره. اتفاقات غیرعادی رو بنده نمیدونم، اما میخوانم که فقط تصمیم مطلق این حکومت در مقابل ملت ایران جلوی ایرانی ایران بخواهد. آقای عرصی یک حرف خیلی خوبی زدید، با هم صحبت میکردیم که اگر این پنج شهر بزرگ ایران یعنی تهران و شیراز و مشهد و تبریز و اصفهان و کرمان در اینجا در واقع یک تجمع قابل ملاحظه‌ای بکنن، در واقع ممکن است که رژیم بعدی در واقع این یک حرکت ملی محسوب خواهد شد و میشه بعد دموکراسی رو جانشین اینا کرد. اما اگر این شهرها ساکت باشن و این کوشش های پراکنده از آذربایجان در راستای نمیدونم پانترکیست یا در کردستان یا بلوچستان یا جای دیگر بشود، این برای ایران بسیار مضر و منجر به در واقع دموکراسی نخواهد شد. یک توضیحی لطفا بفرمایید هموطنان عقیده شما رو بشنوند. بله جناب مشیری، همین حسالی فرمودید، من دیگه صحبت زیادتری نمیتونم بکنم، فقط در توصیف اون چی که شما فرمودید من به اعتقاد دارم آقای مشیری، ایران آینده ایران اساساً این که جلو جنگ رو بگیریم و این رژیم رو پایین بکشیم و کنار بزنیم و آزادی و دموکراسی تأسیس کنیم، مشروط منوط به اینه که تهران با 12 میلیون جمعیت و 4-5 شهر بزرگ، تبریز و اصفهان و شیراز و کرمان و کرمانشاه و این طرف مشهد، این شهر اگر حرکت بکنن سنگینی جمعیت و امکانات اقتصادی ایران، الان کشوری که دیگه اکثریت شهرنشین شدن، بله بله، این شهرها میتونن مبارزه متمدنانه بکنن. آی مشیری که ویژگی های زمان ما، ویژگی های زمان ما که همه اینو بیان میکنن، تمام جامعه شناسان بزرگ به این مثلا اشاره میکنن، این به اصطلاح گلوبالیزیشن، اینداستریالیزیشن، بله، سکولاریزیشن و اربانیزیشن، یعنی بله، تکی شدن از کنم سکولار شدن و جهانی شدن به اقتصاد و در زن مسئله شهرنشینی شدن. یه بخش از این شهری شدن درست دولت ها قدرت زیاد داده، ولی از طرف دیگه به رغم تمام قدرتی که دولت‌های جدید دارند، حتی بعضی اسلحه اتمی داشته مثل شوروی، اما جنبش‌های بزرگ شهری مخصوصا با حالت نافرمانی مدنی که آغاز میشه تمام این دستگاه‌ها رو زمین می‌ذاره، یعنی تمام اسلحه اتمی، تانک‌ها، توپ‌ها، هواپیماهای جنگی، همه اینا جناب مشکل بی‌فایده میشه کار بشه. بله بی‌فایده میشه. بله شما ببینید مثلا شهر 12 میلیون تهران و با جمعیت عظیمی که در کرج و شهر ری و عراق و فرامین و تمام این مناطق مثلا در نظر بگیرید، یه چیزی نزدیک 15-16 میلیون جمع مشکلی جمعیته. یک حرکت بزرگ دانشجویی، کارگری و اداری و مؤسسه معلمی میتونه این رژیم رو فلج بکنه به طور کلی، یعنی قادر نخواهند بود اینا از این تانک و توپ و هواپیما موشکشون نمیتونن استفاده کنن. تجربه 20 سال اخیر به ما نشون داده، شما ببینید بزرگترین ارتش عالم رو شوروی جناب مشی فراهم کرده، بله، اروپا شرقی، بله، اینجا یه تیرم شدید نشد، جنبش مردمی جناب مشی فلج
کرد. یعنی بله. هواپیماهای جنگی 60,000 هواپیما و نمی‌دونم نیروی اتمی غیر اینا، همه اینا زمین شدن. برای که نمیتونن ارتش و سپاه و اینا رو پرداخت این شرایط بزرگ چرا مشی با هم به پا بشینند و مبارزه مدنی متمدنانه از کنم با خواستای مشخص دموکراتیک رو به میدون بکشند و در یک چنین شرایطی با آگاهی اگر قدم بذارن جلو متمدنانه از کردم اینها فلج خواهند شد، اقدام بکنن به نافرمانی مدنی و این شهرهای بزرگ در مجموع باعث خواهد شد که اینا نیروهاش رو پخش کنن در سراسر کشور. بله. پخش شدن این نیروها در سراسر کشور جلو عملیات نخواهد گرفت و خود این ارتش و سپاه هم آقای مشیری شما خیلی بهتر از من میدانید در این مورد، بالاخره اینا باز مردم هم بله بچه های مردم از خاندان مردم هم تا چهت میزمن اینا اصلا بکشن روی مردم و همه جا کار اینا ساخته هست. تجربه این 30 سال در ما این امید رو ایجاد میکنه، در ما این روحیه رو ایجاد میکنه که ما بدانیم که تمام این قدرتی که رژیم های سرکوبگری مثل جمهوری اسلامی در دست دارن در برابر اراده مردم، اراده نافرمانی مردم در برابر حکومت های اینچنینی همه اینا زمینگیر میشه. و یاد مهمتر که های مشکلی الان این حکومت اسلامی دیگه حکومت اسلامی دو سال پیش هم نیست و اصلا حکومت اسلامی 30 سال پیش زمان خمینی هم نیست. بله ببینید این همون ترسیدن آقای مشیری الان اون چیزی که بر رژیم حاکمه ترس هست و فساد هست و چمپارچگی هست و بی‌اعتمادی ما بین یعنی جناها کوچکترین اعتمادی الان به هم ندارن آقای مشیری. بله همینجوره. و البته ما الان یه مملکتی هستیم، این واقعا وضعیتی که بنده میتونم از دبدبدنید با تمام وجودم دارم رو بیان میکنم. آقای مشیری ما الان یه کشور اساسا بی‌رهبریم، یعنی نه اپوزیسیون رهبر داره نه حاکمون رهبر دارن، در دولت هم رهبری وجود نداره، یعنی حکومت هم رهبر نداره، یه چاوشه بزرگتری داره که دیگه همه از باید بی‌اعتنا هستن. یعنی آقای علی خامنه‌ای الان درسته که ظاهرن ولی فقیه و حقوقی داره و قدرتی داره، اما بین قدرت واقعی او و حقوقی که داره بین تضاد وجود داره و یه شده هم دیگه یک داره ولی چون ارزش قائل نیست، فقط از طرف چاوشش هاست که اینا نگه داشتن. و همین جهت بنده فکر میکنم که مبارزه الان بسیار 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 آسان شده و فقط اراده میخواد. البته ما از این خارج که نمیتونیم کار خاصی بکنیم، کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که صدای مردم بی صدای ایران باشیم. بله آقای عرصی گرامی، این اتفاقاتی که در خاورمیانه افتاد عرض می کنم که مثل لیبی و جاهای دیگر سوریه، یک گروهی از ملیون، یک کنگره ای از مردم اون سرزمین بیرون از خاک مملکت، اینها هر آینه رهنمود می دادن، مردم مستظهر بودند به اندیشه های اینها، به فعالیت های اینها. ما کسی رو نداریم، تکلیف ما چی؟ سال شما می فرمایید. به این آقای مشیر بنده فکر می کنم که اصلا خب من با این لیبیایی های نامون مخصوص در شیکاگو بودم، تظاهرات میکردن، یه ارتباطاتی داشتیم و میریم چه صحبت هایی میکنن. واقعا حرف هایی که اینا میزدن میگفتن خب ما این کشور کوچیکی هستیم، 4-5 میلیونی و بیشتر قبیله ای، خیلی ما نیازمندیم که از خارج کاری انجام بگیره و اون همینجور هم شد. خب با نیروی نظامی دخالت کردن و اون اتفاقات پیش اومد و خودشون اقرار داشتن که آگاهی چنانی در داخل کشور وجود نداره، ولی ملت ایران، ملت 75 میلیون 80 میلیون ایران چیز دیگری، یک گنجینه ای از مبارزات ملی رو در طی این 150 سال داره، مثلا در 30 سال اخیر. و من فکر میکنم که یک انبوه عظیمی از رهبران جنبش اساسا در ما تربیت شده. ببینید ما الان 4 میلیون تا 5 میلیون دانشجو داریم جناب مشیری. بله. چیزی نزدیک 25 تا 30 میلیون محصل هست. خب این نیروی کوچکی نیست. ما در زمان شاهتون انقلاب صورت گرفت، آخران حکومت شد 150 هزار دانشجو داشتیم که چیزی نزدیک 20 هزار نفر اون به گونه فعال بود. ولی الان این انبوه عظیم دانشجویان
و آگاهی که کشف کردن، این بمب آگاهی که در ایران منفجر شده، شبکه عظیمی از رهبران و مباردان سیاسی و آگاهان و آگاه دلان و دلاغاهان در ایران تربیت کرده. بخش بزرگ هم بخش آمدن خارج، خوشبختانه وجود این تکنولوژی جدید جناب مشیر که امکان ارتباطات بین داخل و خارج رو میده، من گمان میکنم که داخل خب سرکوب وجود داره، مردم به راحتی نمیتونن حرفای خودش رو بزنن، ولی در خارج که بسیاری از این تعالی سیاسی وجود داره، گروه ها وجود دارن. من گمان میکنم الان هفته گذشته از کردم خدمت حضرت عالی و شما هم تایید فرمودید، تمام افراد و شخصیت ها و گروه هایی که به استقلال ایران، تمامیت ارضی ایران، تأسیس آزادی و دموکراسی، جدایی دین از دولت و ببیشه این که باید این رژیم به زیر کشیده بشه و به این حکومت باید پایان داده بشه، اعتماد دارن اینا میتونن گروه های کوچک و بزرگ به وجود بیارن و میتونن همه اینا با تماسایی که از طریق امکاناتی که الان برای تماس وجود داره با هم رابطه برقرار کنن، نظر خودشون در این موارد بنویسن و ما ایرانی ها بتونیم در خارج کشور بریم به سوی یک کنگره نجات ملی، که این کنگره نجات ملی نه حزب است، نه عرض کنم که ادعای خاصی داره، فقط و فقط صدای مردم بی صداست در داخل کشور. بله. در خارج سعی میکنه که ارتباط برقرار کنه با داخل و نهادهای دموکراتیک بین المللی، مجامع حقوق بشری، حمایت مردم جهان رو به طرف مردم ایران جلب کنه، طبیعتا با داخل اینا میشن ارتباط برقرار بکنن این افراد و این شخصیت ها و این نهادها، و در دوره این که یه اوضاع بدی پیش آمد بتونن اینا در اون شرایط بدی که پیش میاد، جنگ داخلی یا یه جنگ بزرگ، اینا بتونن نقش ایفا کنن. که بیشتر از اون بنده به عنوان جمله آخر میتونم عرض بکنم که اگر میتونی نهادی تشکیل بشه داخل کشور هم، ملت ایران نشان بده که شایسته واقعی اون فرهنگ بزرگ و تاریخ بزرگ ایرانه، وارث واقعی اون نام بزرگ و بلند ایرانه، اینها بایستی حرکت بکنن و یه چنین حرکتی در داخل و خارج میتونه به سقوط سریع این رژیم منجر بشه. حکومت در بدترین وضعیت خودشونه و این بهترین فرصتی است که باید استفاده بکنیم، این شرایط بد رو به شرایط خوب تبدیل بکنیم. آزمایشی است برای ملت ایران آقای مشیری، ملت ایران و روشنبینان ایران آقای مشیری، بعد از این استفاده نشون بدن که من واقعا ملت شدم، یعنی از عشیره بودن و از دینی بودن و نمیدانم ایدئولوژی زدگی و مکتب بازی از همه اینا بیرون آمدن و به ملت تبدیل شدن. ملت شدن یعنی اینکه حقوق ملت و منافع ملت مقدم بر حقوق فرقه و شخص و گروه و حزب و غیره. خیلی خیلی سپاسگزارم آقای عرصی. ما دید دو سه دقیقه وقت داریم عرصی جان، اگه شما مطلبی دیگری هست بفرمایید تو برنامه رو ببندیم. سخنی ندارم جناب مشیری. خیلی سپاسگزارم آقای عرصی گرامی، خیلی خیلی از شما ممنونم. هفته باشید. قربان شما، سلام برسانید. بسیار بسیار سپاسگزارم که زحمت کشیدید و مطالب بسیار بسیار. منم از شما ممنونم و خداحافظی میکنم با بینندگان. خدا شما. خداحافظ شما. خدمت شما عرض کنم که سپاسگزارم از دوست گرامی آقای عرصی در دارست. این مطلبی که من عرض کردم اینجا پیش از این که با آقای عرصی صحبت کنیم در باب خاک در دیدگان مردم پاشیدن، این در واقع تصور نفرمایید که بنده اینجا نشستم فرض کنید که با فلان سیستم مخالفت دارم. نه آقا، شما دستگاه بذارید اینجا از بام تا شام در فواید و فضایل پادشاهی اینجا صحبت کنید، بنده میام کمک میکنم، مردم آزاد هستن. به آقای دروغ نمیتوانیم بگوییم. آقا دروغ یعنی قلب حقیقت کردن کار زشتیست. ما دروغ نمیتوانیم بگوییم. بنده نمیتوانم اینجا بنشینم بگویم که آقا محمد خان قاجار رو شعبون بیمخ کش، از این حرفا زده میشه. ما در بیان عقاید آزادیم عرض میشود که اینها، اما در باب گذشته و امروز ما جعل نمیتوانیم بکنیم، دروغ نمیتوانیم بکنیم. دروغ هست که من باش مشکل دارم.
یکی ممکن است فکر کند که آقا ایشون مثلا طرفدار آزادی بیان هست، اما میگه که چرا حرفا رو زدید. نه، شما بیاید آقا اینجا در باب فضیلت پادشاهی، پادشاهی نه دیکتاتور، پادشاهی اینجا صحبت کنید، بنده کمک میکنم، مشکلی من ندارم. اما سخن مخلص این هست که حق ملت ایران پایمال شده در این 100 سال گذشته، به جز چند سال اینا هم که آمدن اونقدر مغرور و خودخواه بودن که کسی رو آدم حساب نکردن، همه قوانین رو زیر پای گذاشتن، در واقع در مال مردم اسراف و تبذیر کردن، حقوق مردم رو خوردن، حق سیاسیشون رو گرفتن به خودشون منتسب کردن، مملکت به این وجه دچار شد. هی نشینیم اینجا دروغ بوافیم. پس چه شد که تو این بگون نشد؟ چرا این دولت انگلیس سقوط میکنه هر روز؟ هی مملکت ماست؟ آقا فساد هست، زور هست، تعدی هست، تجاوز هست به حقوق مردم، انقلاب میشه. مردم هم که انقلاب میکنن در واقع حتما طرحی برای آینده ممکن نداشته باشن. اگر که یک آخوندی آمد و فضا رو گرفت، بابت از میان بردن احزاب سیاسی مملکت بود. پدر جان، از میان بردن روزنامه ها. مردم ما انقدر بی سواد سیاسی بودن که یک عکس آخوند در کره ماه دیدن. و این حاصل تعلیمات رژیم گذشته بوده دیگه. مردم رو مقصر دانستن و اونها رو سفیه خواندن. آقا این چه کاریست؟ آقا مگه میشه که عقل جمعی یک ملتی نمیدونم 20 میلیونی 40 میلیونی مردم ایران برای بهتر شدن، برای در واقع رها شدن از سلطه استبداد و رسیدن به آزادی انقلاب کرد. حالا بد شد، باز تجربه کرده ملت کار درسته، ولی ملت رو نمیشود نفی کرد، مردم رو نمیشود نفی کرد. فکر میکنم وقت ما در اینجا تمام شد. دوست با سپاس از دوست گرامی. بله، آقای وارتون گفتن که ما 2 دقیقه هم وقت داریم، این 2 دقیقه هم با شما صحبت کنیم در همین ارتباطی که خدمت شما گفتیم. این وقایع تاریخ عرض می شود که به صورت علت و معلول، علت و معلول، علت و معلول به هم پیوسته است مثل زنجیر. یعنی نگاه کنیم ببینیم که سستی روزگار ساسانی باعث شکست شده در جنگ هرقل امپراتور روم، اون باعث ضعف ارتش شده، این ضعف سبب شکست در مقابل عرب شده. یعنی شما در این جهان هستی کازالیتی داریم. آقا کازالیتی یعنی علت و معلول. انقلاب که از آسمان نمیاد که. این تنگنایی که این رژیم بهش دوچار شده، این رژیم صفاق خونخوار عرب افتاده، حاصل جنایت های 30 سال 30 چند سالی است که بر ملت ایران روا داشته و اونقدر این سیستم مافیایی پیش رفته در کار فساد و جعل و تزویر و دروغ و جنایت خودش درمانده شد. رژیم های درمانده هم معمولا آخرین امیدشان این است که یک جایی جنگ را بیندازن، بلکه در سایه مهیب جنگ تمام قضایا رو لاپوشانی بکنن. شما جنگ فالکلند را حتما به یاد دارید. این حکومت این آرژانتین، جنرال های آرژانتین در منتهای ورشکستگی اقتصادی اینها یک مرتبه جزایر فالکلند رو گرفتن و قدرت انگلیس رو اونجا کشیدن که زیر سایه این عرض میکنم این جنگ، ولی به نفعشون نشد، شکست مفتزهانه خوردن و حکومتشون هم از بین رفت. اینها دزدان سر گردنه هستن، اینها نشستن بر ایران حکومت بکنن. به طور کل این حکومت از مردم جدا شد. در دستان این حکومت، در دستان خونینش، به جز یک مو چاقوکش و اوباش چیزی نمانده. در واقع تنه اصلی ملت از اینها جدا شد. وقت ما در اینجا تمام شد. با سپاس از بارتان و دوست گرامی مظفر که اینجا هستند و آقای عرسی و شما بزرگواران، هموطنان گرامی، همزبانان عزیز تربیت هستید، از شما خداحافظی میکنم تا برنامه دیگر. درود بر شما. جاوید ایران زنده باد.